کلا پروژه به این بزرگی با این همه سرمایه جذب شده لینیا چی هست و اصلا چه کاربردی داره و اصلا توش میشه چه کارهایی انجام داد، چه پتانسیل درآمدی وجود داره با امتیازگیری از پروژه لینیا و برنامه‌هایی که کلا داره واسه امتیازگیری. به خاطر اینکه بیشتر از 30 تا کمپانی سرمایه‌گذاری خیلی بزرگ و معتبر توش سرمایه‌گذاری کردن و صدها میلیون دلار شروع این پروژه بوده. بریم ببینیم چه پتانسیلی داره و از همه مهمتر مراحل کسب امتیازش چطوریه و اینکه چجوری میتونیم امتیاز کسب کنیم برای ایردراپ احتمالی لینیا، توکن لینیا و توکن هایی که این وسط داره میده برای برنامه‌های مختلفش. این پروژه لینیا تا الان، یعنی همین امروز که من چک کردم، 300 میلیون دلار TVL داره. خود لینیا اعلام کرده تمام این امتیازگیری ها و مشارکت توی کامیونیتی و کلا هر امتیازی که میخواد به کاربرها بده تا زمانیه که TVL این لینیا به 3 میلیارد دلار برسه. یعنی هدفشونه که به 3 میلیارد دلار برسه تازه از فاز اولیه خارج بشن. بنابراین ببینید این چه پروژه وحشتناک بزرگی میخواد بشه. واقعا به نظرم پتانسیلش داره. من که خود باش کار کردم فوق العاده است. حالا خودتون الان میبینید اصلا داستانش چجوریه و پشتیبان‌های خیلی معتبر خفنی هم داره و توسط تیم خیلی قوی هم داره اجرا میشه. بنابراین الان که 300 میلیون دلار ولیو لاک شده داره، خودتون میتونید ببینید که چقدر اول کار و فعالیت و امتیازگیری توی این مراحل چقدر میتونه بعداً به درد اون بخوره و واسه همون تبدیل به ایردراپ های مختلف و توکن های مختلف و از همه مهمتر توکن خود لینیا بشه. یعنی الان وقتی تو مشارکت کنی توش امتیاز به دست بیاری جزو تیم ها و گروه های اولیه کامیونیتی میشید. پروژه لینیا توسط شرکت آمریکایی کانسنسیس، خالق همین کیف پول معروفه والت، همین تحفه متامسک، میدونید که چه اعتبار بزرگی داره دیگه. این شرکت توسط این کمپانی خلق شده. هدف این پروژه مقیاس پذیری شبکه اتریوم با استفاده از رول اپ های زک که حالا بعداً توضیح میدن چیه در ماشین های مجازی اتریوم یا همون EVM که اینم توضیح میدم چیه. یا بخوام ساده تر بگم، خیلی همه فهم تر بخوام بگم، این پروژه اومده که شبکه دومی از اتریوم باشه که سرعت و امنیت رو میبره بالاتر. حالا یعنی چی؟ مثلا شما فرض کنید شبکه اصلی اتریوم یک بزرگراهه که خیلی توش ترافیک سنگینی هست و حالا لایه دوم کلا یعنی همین دیگه، یه جاده کنارش کشته شده که حالا ماشینا میتونن از طریق اون استفاده کنن تا ترافیک بیاد پایین و سرعت هم بره بالا توی اتوبان اصلی. خب برنامه ایردراپ لینیا چیه اصلا؟ بچه‌ها هیچ چیزی به اسم ایردراپ لینیا به صورت آفیشیالی وجود نداره و همش گمان زنیه. اما شواهد قرائن یعنی یه چیزی دیگه ترم میگن، یعنی که خیلی احتمالش زیاده که توکنی به اسم لینیا به وجود بیاد یا یک اسم مثلا مرتبط باهاش و تمام این مشارکت و فعالیت‌های توی شبکه و کامیونیتی امتیاز بشن و تبدیل به ایردراپ بشن. خودشون گفتن حالا فعلا خیلی زوده که بخوام در مورد ایردراپ صحبت کنیم چون هنوز پروژه اونقدر بزرگ نشده و در واقع این تیم یه سری نشونه ها داره دیگه. تا همین الان 2 تا برنامه مشارکتی داره که شما وقتی توش مشارکت میکنید امتیاز کسب میکنید و اون امتیاز تبدیل به یک توکن ERC20 میشه توی والت شما که البته قابل جابجایی یا قابل فروش نیستش و اینا میزان مشارکت شما رو توی این پروژه نشون میدن و همه اینا یعنی بالاخره قراره اینا یک ایردراپی وجود داشته باشه که اینا تبدیل بشن به یه توکن مرتبط باهاش و تبدیل پول بشن و این پروژه چون میتونه پروژه خیلی بزرگ بشه و تو تمام رقباش که توی لایه دوم اتریوم هستن خیلی خیلی قوی کار کرده و اعتبار زیادی داره و واقعا من خودم شخصا خیلی حال کردم باش کار کردم. بنابراین این فرصتی که الان وجود داره تو این تایم وجود داره یه جای ارلی اکتیویتی حساب میشه، خیلی فرصت خوبیه که یه سری کارا رو انجام بدیم، امتیازایی که تو خودشون گفتن چجوری به دست بیاریم رو به دست بیاریم و به عنوان فعال توی کامیونیتی اینا شناسایی بشیم و این توکن ها رو به دست بیاریم، امتیازها رو، و تبدیلشون کنیم به برنامه ایردراپی که هنوز آفیشیالی اعلام نشده.
تا الان 2 تا برنامه داشتن اینا، لینیا پارک بوده و همینطور برنامه The Voyage یا همون پلن سرج تا TVLشون به 3 میلیارد دلار برسه. حالا لینیا پارک رو توی ویدیو دیگه تایم دیگه توضیح میدم چیه داستانش. الان این امتیازهایی که میخوایم جمع بکنیم و توی این برنامه میخوایم LXP توکن به دست بیاریم که توکن ERC20 توی والتمون به دست میاد و نشون دهنده فعالیت شما توی شبکه است. حالا من الان توضیح میدم چه استراتژی دارم که کارهایی که خودشون گفتن و خیلی راحت و ساده با مثلا 34-5 دلار پول به دست بیاریم. خب پلنی که من چیدم برای امتیازگیری پلن وویج یا همون سرج برای گرفتن این LXP ها، توکن های LXP این شکلیه. ببینید شما باید توی شبکه لینیا بیشتر از 1/100 یعنی مینیمومش 1/100 اتریوم، یعنی بیشتر از 1/100 اتریوم توی شبکه لینیا داشته باشید. یعنی این کل داستانیه که میتونه به شما امتیاز بده. اما چیزهای دیگه هم هست که به شما امتیاز میده. استفاده کردن از دیسنترال اپس Rhino.fi یا .fi به شما امتیاز میده و همینطور از استفاده از سینک سواب هم به شما امتیاز میده. در واقع این امتیاز یعنی اون فعالیت توی این اکوسیستم دیگه. خب من اومدم چیکار کردم؟ من اومدم هم از سواب استفاده کردم، هم از بریج استفاده کردم و پلنی که ریختم کلا به این شکله که بتونیم از همه داستان استفاده کنیم و تهش هم بیشتر از 1/100 اتریوم توی لینیا داشته باشیم. یعنی به جای اینکه من همین الان ببرم مثلا اتریوم تبدیل کنم به 1/100 و همون یه دونه امتیاز بگیرم، نه، من میام یه چرخشی انجام میدم که با کمترین کارمزدها بتونیم تهش به اون نقطه برسیم ولی همه امتیازهای ممکن رو همین وسط یعنی به دست بیاریم بدون اینکه بخوایم مثلا اضافه کاری الکی بکنیم. و هیستوری هم همیشه مهم بوده توی تراکنش ایجاد شدن، یعنی هیستوری تراکنش ها توی اون والت خیلی همیشه مهم بوده. این یکی از نشونه های فعال بودن تو اکوسیستم بوده و این هیستوری هم اتفاق میفته بدون که بخوایم مثلا کار فیک انجام بدیم. یعنی کاری که انجام میدیم همش واقعی، یعنی فعالیت واقعی حساب میشه. خب استراتژی رو بخوام خیلی سریع بگم چیه، اینجوریه که ما اول تترهامون رو بریج میزنیم میبریم توی لینیا، بعد اتریوممون رو بریج میزنیم میبریم توی لینیا برای پرداخت گس فی و بعد توی سینک سواب میریم تترهامون رو تبدیل به اتریوم میکنیم توی لینیا و در نهایت هم رسیدیم به اتریوم هایی که توی لینیا داریم و مشمول داستان و گرفتن امتیاز میشه. و همین راحتی. البته اینو من خیلی فکر کردم، دهنم سرویس شده تا اینو تو ذهنم برنامه‌ریزی کردم که با کمترین سود و با کمترین فی ممکن بتونیم بیشترین امتیاز ممکن رو بگیریم. از سابسکرایب کن که پروژه خفن بعدی رو از دست ندی. خب یه نکته خیلی مهمه دیگه هم هست، اینه که بچه‌ها من کلا این برنامه‌ها و این پلن‌ها و این داستانا رو یه خورده زودتر یا چند روز حتی زودتر توی کانال تلگرام میذارم که حالا لینکشو اینجا میذارم. حتما جوین بشید، اونجا استفاده کنید. یا اگر بعد از این ویدیو آپدیت بده توی همین برنامه یا یک روشی پیدا کنم که مثلا امتیاز بیشتر بگیریم، باز اینا رو من دیگه ویدیو نمیام درست کنم. دیگه ویدیو درست کردن خیلی سخته، زمان بره. یعنی اگه بخوام چیز فوری بگم یا عملیات فوری برای گرفتن امتیاز یا ددلاین باشه، حتما توی کانال تلگرام میگم. حتما باید اونجا عضو باشید که اینا رو از دست ندید. فقط حواستون باشه که بچه‌ها این کمپانی و کلا این پروژه یک شرکت آمریکاییه و آمریکا هم بیشترین سختگیری‌ها رو داره دیگه. بنابراین بدون وی پی ان اصلا ریسک نکنید داخل این پروژه ها یا کارهای مختلف بخواید انجام بدید. حتما باید وی پی ان خوب داشته باشید و آی پی ایران لیک نشه. حواستون به این باشه. خب بچه‌ها واسه مشارکت توی پروژه سرج لینیا اون لینکی که دادم رو می‌زنید که یه کد ریفرال داره. واسه مشارکت حتما باید کد رو داشته باشید، یعنی کد ریفرال باید ثبت بشه حتما دیگه. اینجا خودش نوشته اگه بدون کد کانکت کنید والت رو قاعدتاً از شما ایراد میگیره که میگه که باید کد رو بزنید. یعنی کانکت میشه بعد یه کادر جعبه‌ای میاد که میگه حالا باید کد رو بزنید. حالا من هم کد رو در اختیار گذاشتم
همین لینک رو اگه همین لینک رو بزنید دیگه مستقیم وارد میشه. خب من اینجا چند تا کیف پول دارم. توجه کنید من میخوام با این کیف پول اولیه کانکت بشم. انتخابش میکنم توی متاماسک، میبرمش رو اتریوم و کانکت رو میزنم متاماسک و ساین و تایید دیگه، مثل همیشه. حالا هدف ما چیه الان؟ هدف ما اینه که توی این کیف پولی که توی این مشارکت کردیم مقدار اتریوممون رو زیاد کنیم، برسونیم به 11,000 توی شبکه مینت لینیا که بتونیم امتیازهاشو ضریبشو بگیریم. کاری که قراره امروز انجام بدیم. خب ما اینجا اول باید توی همون بلاک چین خود اتریوم، همون ERC20 یه مقدار اتریوم بریزیم توی کیف پولمون. اگه توجه کنید می‌بینید که من اینجا 3 تا کیف پول دارم. من می‌خوام با اون کیف پولی که نوشته متا مینتم، می‌خوام با این کیف پول که 384 آخرش، می‌خوام من با این ایردراپ شرکت کنم. خب این آدرس که می‌خوام توش واریز پول بریزم توی شبکه ERC20 که همون اتریوم مینت اسمش، میرم میلد که موجودی ندارم اصلا، رفرشم میکنم نیست، میرم خب آدرسش رو ابتدا کپی میکنم، بعد میرم داخل اون آدرسی که توش پول دارم، اتریوم دارم، و از اونجا سنت رو میذارم. اینجا میتونم انتخاب کنم اون متا مین تمام. خب من میخوام آدرس رو پیست کنم، شاید یعنی مراحل پیست کردن آدرس منوال ببینید دیگه. آخرش چک میکنم 384، بله دقیقاً 384 همون که میخواستم. من مقدار خیلی کم میخوام اتریوم بریزم چون فقط این برای فیه. حالا شما اینجا میتونید کل داستانو، یعنی کل اتریومی که میخواید توی شبکه لینیا نگهدارید، یعنی همون 11,000 که بیشتر از باید 100 باشه، همون 11,000 که ما حالا مثلا میخودم میشه 35-6 دلار رو همه‌شو میتونید همین الان با ERC20 همه رو انتقال بدید اونجا و همه رو بریج بزنید و همه رو بکنید لینیا تموم بشه بره. ولی خب نه، من میخوام تتر دارم دیگه، من توی بپ 20 تتر دارم، من میخوام تترمو ببرم، بعد تترمو تبدیل به اتریوم کنم، بعد اتریومو ببرمش توی شبکه لینیا. یعنی من میخوام این مراحل انجام بدم که امتیاز بیشتر بگیرم. و الا شما همین الان میتونید اگر اتریوم دارید و میخواید اون دو تا مرحله رو انجام ندید و حالا امتیازهای اون بریج سوپ رو نخواهید بگیرید، خیلی راحت اینجا میتونید برید بزنید و اتریومتون رو بزنید به اندازه 11,000 و تمامش رو برید دیگه اصلا هیچ مرحله دیگه وجود نداره. من یه خیلی مقدار خیلی کمی انتقال میدم فقط برای اینکه فی بدم، فی تبدیل هایی که حالا جلوتر میبینید چیه دیگه. خب میگه $3 مثلا $2 بریزم، بعد پشیمون شدم. حالا همین $3 رو بزنیم، فی رو نشون میده الان چون نصف شبه دیگه گس فی پایینه، 35 سنت. $2 رو زدم، این $2 کم میاد بعدن دیگه. حالا جلوتر همه رو میبینید، اینو کامل تا آخر نگاه کنید بعد انجام بدید. قرار شد دیگه من ارورایی که میخورم و چیز نکنم. خب همه چی چک میکنم، متامینت و همه چی کانفرم رو میزنم و ثبت میکنم تا این انتقال انجام بشه. حالا اسپید آپ اگر بزنید فی رو بیشتر میتونید مثلا بدید و سرعتش رو بره بالاتر. حالا ما نمیخوایم همون سرعت اوکیه. حالا صبر میکنیم تا انتقال انجام بشه. خب بچه‌ها نوشت فیل. این توی متاماسک مزخرف خیلی اتفاق میفته. کلا من خیلی از این متاماسک بدم میاد فوق. ببینید اینجا ببینید هر تراکنش انجام میدید بچه‌ها، هر تراکنش که انجام تو بلاک چین میتونید برید تو اکسپلورر و تو بلاک چین چکش کنید و حتما یه لینکی هست به اسم TXN یا View on Block Explorer، یعنی این دکمه رو تو همه تراکنش‌ها میتونید پیداش کنید. من رو میذارم اتر اسکن باز میشه، یه اصلی در این سایت اتریوم ربات نیستیم و حالا بعدش اینجا میتونیم وضعیت تراکنش رو ببینیم آیا فیل شده واقعا یا کانفرم شده. خب الان پندینگ، هنوز پندینگ یعنی که هنوز تایید نشده کلا، 1 دقیقه و 12 ثانیه باشه. خب الان ساکسس شد و یه بلاک تاییدم داره. حالا من یه رفرش هم میکنم که ببینم بیشتر از یه بلاک میشه، چون ممکنه که بعد از یه بلاک حتی فیل بشه، ولی خب تو بیت کوین ممکنه. حالا دیگه 3 تا تایید داره دیگه قطعا تایید شده است. حالا اینجا همچنان میشه فیل،
چون که خیلی مزخرفه دیگه، کاری نداره. پولم کم شده و حالا من اگه رفرش بزنم توی اون جدیده میبینم که بله $2 اومده، $2 اتریوم واریز شده. با موفقیت میریم برای مرحله بعدی. خب میریم مرحله بعدی، استفاده از راینو، والتمون رو کانکت کنیم به راینو که بتونیم اونجا خلاص سواپ ها و بریجامون رو انجام بدیم. خب بچه‌ها میبینید که من اینجا یه مقدار بی ام بی دارم، $5 توی شبکه بپ 20 دیگه در واقع اینجا، و اتریوم هم که ریختیم $2 توی شبکه اتریوم. خب من راینو رو باز میکنم، لینکش رو پایین گذاشتم، راینو فایل، و کانکت والت رو میزنم، متاماسک رو انتخاب میکنم و این لاگین شده است. مثلا میبینم که هیچ اتفاق نیفتاده، مثلا انگار هیچ مرحله کانکشنی نیست. دلیلش اینه که من قبلا چون توی این سایت با یه والت دیگه کانکت شدم، همون رو شناسایی کرده و همون وصل شده. من میخوام این با این که 384 آخرش با این وصل بشم، با همون که داریم کار رو انجام میدیم. خب اگه واسه اولین بار این مشکل پیش بیاد، خودش بعد از اینکه متاماسک رو باز کنید پاپ آپ این شکلی میاد و این نوشته سبزا رو اگه ببینید نوشته که not connected، مشخص کاملا که کانکت نیست، و پایینی اکتیوه، متا تی وصله. خب بار اول این بیاد اگه رو کانکت بزنید خب اون کانکت میشه، ولی ممکن آقا دست میکنه دیسمیس رو بزنید یا این ضربه رو بزنید، در اصل تو یه آیکون کوچولو هست که آدرس سایت، یعنی کله همین کرگدنه اونجا هستش. حالا من اینجا دارم نشون میدم، اونو بزنید این پاپ آپ باز میشه. ممکنه این پاپ آپ دست میخوره ببندید، بعد دیگه پیداش نکنید، دیگه خیلی کلافتون بکنه این پاپ آپ رو پیداش نکنید. من اینو میخوام، بله کانکت. خب این مرحله انجام بدید، میگه اتنتیکیت کنید، بله. بعد میگه لایر 2 هم باید اینیبل میکنی. خب اونم میذاریم، دوباره یه ساین دیگه میکنیم که دسترسی بدیم به لایر دوم. حالا میتونید ایمیل هم بدید واسه تراکنش ها، حالا من ایمیل نمیدم، اسکیپ میزنم و تمام. حالا دپوزیت هم من نمیخوام بکنم، البته ما میخوایم جا بریج انجام بدیم. خب میریم توی بخش بریج. اول شبکه رو انتخاب میکنیم دیگه. بریج میدونید چیه دیگه، ما میخوایم یه کوینی رو از یک شبکه ببریم توی شبکه دیگه. مثلا من الان تتر دارم، USDT دارم در شبکه بپ 20، میخوام ببرمش تو لینیا. چرا میخوام برم تو لینیا؟ چون که بعدا میخوام از طریق سایت سینک سواپ تتر هامو تبدیل کنم به اتریوم. کجا؟ توی لینیا، همه چی تو لینیا. خب الان من تترام توی بپ 20 میام تو بریج. بریج یعنی همین، یعنی یه پل میزنید بین دو تا شبکه. الان من تترهام توی BNB اسمارت چین رو میخوام ببرمش توی لینیا بکنم. خب اینجا اول توکن انتخاب میکنم USDT و اینجا میرم BNB اسمارت چین انتخاب میکنم و مقصدمون چی میخواد باشه؟ مقصدمون لینیا میخواد باشه و تتر دیگه. حالا دیگه اون USDT نمیتونم تغییر بدم. اگه میخوام کوین رو تغییر بدم میشه سواپ، اگه میخوام شبکه بلاک چینش تغییر بدم میشه بریج. خب من میرم اینجا ببینم که چقدر باید انتقال بدم. اول مثلا $4 تتر بفرستم، فکر میکنم دیگه کافی باشه که بتونم امتیازش رو بگیرم. خب سند رو میزنم و آدرس رو پیست میکنم، چک میکنم CC84 درسته. میخوام تتر انتقال بدم، چند تا؟ $34 میخوام انتقال بدم، فی 14 سنته که از BNB کم میکنه. اوکی نکست و تایید. این خیلی سرعتش بالاست واقعا، بپ 20 همه چک میکنم و کانفرم و تمام. شما تو یه نفسی بکشی کانفرم تایید شده، خیلی سرعتش بالاست. خب میام چک میکنم دوباره ببینم توکن اومده یا نه. رفرش میذارم ببینم نیومده، پول کم شده ولی نیومده. البته اینجا داره نشون میده، ولی یه نکته‌ای داره اینجا الان بهتون میگم. دوباره این از مزخرف بودن متاماسک، ولی ممکنه تو کیف پول‌های دیگه هم در آینده یا همین الان این مشکل وجود داشته باشه. شما باید توکن رو ایمپورت کنید که الان بهتون آموزش میدم. خب بچه‌ها برای اینکه تترامون رو بتونیم روی شبکه بپ 20 ببینیم، ایمپورت توکن رو میزنیم، خیلی راحت میگه آدرس کانترکت این توکن رو بهم بده. این توکنی که میگی اصلا آدرس کانترکتش چیه؟ کانترکت چیزیه که اسمارت کانترکت رو بلاک چین نصب میشه. خب من میرم سایت CMC همون کوین مارکت کپ رو باز میکنم،
خیلی راحت USDT رو اینجا تایپ میکنید، وارد صفحه USDT میشید. حواستون باشه که اصلی باشه دیگه، البته از حجمش میتونید بفهمید. میریم تو بخش کانترکت ها و اینجا آدرس های شبکه‌های مختلف. من شبکه BNB Smart Chain BP20 رو میخوام، کپی رو میذارم، خیلی راحت آدرس رو برمی‌دارم. در اینجا اد تو متاماسک داره ها، یعنی بزنید خودش اتوماتیک باز میشه، ولی خب من میخوام یاد بگیرید مراحلشو. کپی میزنید خود اسم و آدرس رو و ایمپورت توکن اینجا پیست میکنید. خیلی راحت و سریع خودش شناسایی میکنه. 18 رقم دسیمال داره، نکست، و میگه $34 اینجا از این توکن داری یا اد که بزنم یه بار دیگه واسه همیشه دیگه اینجا تتر رو شناسایی میکنه و نشون میده. خب برمیگم راینو $34 مکس انتخاب میکنیم چون همشو میخوایم ببریم تو لینیا. حواستون باشه که لینیا حتما انتخاب شده باشه و فی رو نشون میده که چقدر فی داره و میذاریم ستاپ. میگه میخوام سویچ کنم. خب یک بار از شما واسه بار اول میپرسه که سقف، یعنی چیزی که از شما میپرسه سقف انتقاله، یعنی انتقال مجازه. خودش یه رقم عجیب غریب گذاشته. اینا حالا من می‌خواستم اپروو بذارم ولی اینجا دیدم که خب نه، اینجا داستان داریم. اینجا رو من بگم 34 تا، یعنی اگه وسط دزدی بشه، هکی اتفاق بیفته، پول بیشتری بخواد انتقال داده بشه، نمیشه. ما همون $34 رو می‌خوایم انتقال بدیم، پس سقف تراکنشمون هم همون 34 و اینجا تایید می‌کنیم و اپروو می‌ذاریم. یک بار فقط این کار می‌کنه دیگه، می‌ذارید و ثبت می‌کنید که تایید انجام شه. یک بار دیگه هم باید خود اون عملیات بریج انجام شه. هنوز عملیات بریج انجام نشده. با اینکه ما دستور رو دادیم، فعلا سقف رو اینجا انگار اتورایز کرد و حالا میریم برای بریج زد. خب بریج رو می‌ذارید و ثبت می‌کنید تا این علامت تیک بیاد. بعد که بریج رو بزنید، اون علامت تیک میاد همونجور که می‌بینید و اونجا یک علامت پندینگ که داره میچرخه داره اتفاق میفته. از علامتش هم زده دیگه، از BNB به لینیا و میتونید نگاه کنید که پولم کم شده دیگه. حتی هنوز به مقصد نیومد. الان من برم توی لینیا میبینم که پولی نیومده. ولی خب یه نکته جالب اینجاست که ما باید الان لینیا رو USDT تو لینیا رو اد کنیم. الان دیگه بلدید دیگه چجوری توکن ایمپورت کنید. میرید کانترکت لینیا رو پیدا میکنید توی صفحه USDT. اونم الان انجام میدیم با هم دیگه. خب بچه‌ها، مثل همون عملیاتی که واسه BP20 اضافه کردیم، میایم توی تیتر پولمون، شبکه رو میاریم روی لینیا، چون مطمئن اینجا پول هست دیگه، تترامون اینجاست. میریم پیدا کنیم کانترکت آدرس رو. بچه‌ها کوین مارکت کپ نداره متاسفانه آدرس کانترکت تتر رو. لیست رو هرچی من نگاه کردم لینیا توش نبود، نمیدونم چرا، خیلی شبکه معروفیه. ولی خب یه رقیب دیگه داره کوین مارکت کپ به اسم کوین گکو. میریم داخل سایت، باز میشه، کوین گکو رو باز میکنیم، لینیا رو میزنید، نه تتر، لینیا رو میزنید و اینجا چینز نوشته. ما این چین لینیا رو باز میکنیم و تمام کوینایی که داخل این بلاک چین هست اینجا نشون میده. خب معمولا هم جزء اولیناست که تتر رو انتخاب میکنیم و آدرس کانترکتش اینجا نوشته شده. خیلی راحت کپی میکنیم، به هم راحتی دیگه میایم و اد توکن رو میذاریم و پیس خودش اینم شناسایی میکنه. 6 تا دسیمال داره و میگه شما اینقدر 3315 تا توکن تتر داری و تمام. ایمپورت خیلی راحت. خب بچه‌ها، ما اینجا باید یه کار دیگه هم بکنیم. ما باید یه مقدار اتریوم مثل همین تتر که بریج زدیم از BP20 بردیم به لینیا، بعد یه مقدار اتریوم از ERC20 ببریم تو لینیا. دقیقاً مثل بریج دیگه، هم کاری که کردیم با تتر همینجا باید انجام بدیم برای پرداخت فی. همون چیزی که قبلش گفتم دیگه، توی هر شبکه کار میکنی باید یه مقدار داشته. حالا توی لینیا فی دوباره با اتریوم پرداخت میشه، پس باید ما یه مقدار اتریوم توی لینیا داشته باشیم. یادتون باشه من چقدر، من $2 ریخته بودم دیگه، $2 اتریوم ریخته بودم توی ERC20 مون که الان این اتریوم رفرش میکنی خودش سویچ میکنه. ماشاءالله این از جذابیت های مسخره متاماسک. خب بعد که چک کردیم میریم تو قسمت بریج و اینجا میریم انتخاب میکنیم مینت اتریومو. آدرس چک میکنم درسته 384، بله درسته. اتریومو چک میکنم، توکنمو میبرم رو اتریوم و کل پولمون دیگه حدوداً $2 تقریبا. خب من که اینجا یه اتفاق بدی افتاد، $2 خیلی کم بود دیگه.
چون فی الان بالا رفته، مثلا فی شده $1.5 حدوداً و حالا الان کمتر از $1 هم نمیتونه انتقال بده. بنابراین از $2 من نمیتونم $0.5 انتقال بدم، پس مجبور هستم که یعنی فهمیدم که $2 کمه دیگه، یعنی زایی شد. خب من یه $6.5 دیگه ریختم، جمع 8 خورده دلار اینجا اتریوم داریم. حالا چرا اینقدر بیشتر ریختم؟ چون فرق نمیکنه واسه من میخوام تهش تو این یکی کیف پولم هم همه رو بکنم لینیا دیگه، یعنی اتریوم هم بیشترم بشه چند دلار خیلی فرق خاصی نمیکنه. خب الان اینجا میبینید که نشون داد 2000 حدوداً دارم. من میخوام $1.8 انتقال بدم، مثلا بیشتر نمیخوام واقعا انتقال بدم، چون اونجا کلا فی که نیازه توی مقصد مثلا 3 سنت، به اندازه 3 سنت پول نیازه. حالا $1.8 خیلی بیشتره، ولی خب گفتم تهش من میخوام همه ترم لینیا کنم، پس یه خورده بیشترم باشه، یعنی $5 من انتقال بدم خیلی فرقی نمیکنه. خب مثل سری پیش ما انتقال رو انجام میدیم و ثبت میکنیم تا کانفرم بشه از اتریوم به لینیا. خب یک بار که محدوده پرسید، یه بارم فی داره میپرسه. خب فی اینجا الان یه مقدار زیاد شد، 1.7 شد و میگم آقا نمیخوام صورتش پایین باشه. 1.9 سنت دوباره شد 1.21 سنت دیگه. الان دیگه شبکه مسخره اتریوم دیگه هی قیمتش بالا پایین میشه. $20 هم میشه دیگه هزینه فی بعضی وقتا. الان اینجا هزینهش $1 دیگه. حالا من دیگه حوصله نداشتم، داشتم آموزش پول می‌کردم، چون 20 سنت اوکی میشه، باید بشه دیگه. من کانفرم زدم تموم شه بره دیگه. کانفرم زدم و بریج باید انجام بشه. دقیقا مثل سری پیش که تترام رو تبدیل کردیم بردیم توی شبکه لینیا، اینجا هم اتریوم رو داریم میبریم دیگه، خیلی فرق خاصی نمیکنه. ثبت میکنیم تا انجام بشه. حالا اینجا اینا باز اینم آخرش فیل میزنه ها، ولی خب انجام میشه. روی بلاک اکسپلورر که بریم میبینیم که انتقال شبکه انجام شد. خب بچه‌ها ما کارم با راینا تموم شد دیگه، بریج نداریم، الان همه چی آماده است. هم اتریوم هم تتر توی شبکه لینیا داریم. حالا بریم سواب انجام بدیم توی سینک سواب. سایت سینک سواب باز میکنید، لینکش رو پایین گذاشتم. اینجا امتیاز داره برای این ایردراپ. والتمون رو کانکت کنیم. وقتی چند تا والت داریم توی متد ماسک خیلی اذیت میکنه دیگه. الان ما چک کنیم ببینیم کدوم والت رو میتونیم کانکت کنیم و کانکت میشه و اینا. وقتی من کانکت رو میزنم، براوزر والت میزنی میگه که سویچ کنم روی اتریوم، اوکی همیشه اتوماتیک رو اتریوم میره. ولی خب دوباره برگردیم روی لینیا. مقدار اتریومی که داریم اینقدر 0.1 همون حدود $2 که واریز کردیم. بعد اگه توجه کنید میبینید که نه این الان اون 2 نیست، بیشتره دیگه. الان نگاه کنید من آدرس من آخرش 384 ولی آدرسش آخرش 8362، پس یعنی اشتباهی کانکت شده. خیلی نکته مهمه، یعنی خیلی گیج کننده میشه اگه اینا هر دقیقه باید چک کنید. میرید اونجا همونجوری گفتم روی اون آیکونه میذارید، اول میرید روی اون دقیقاً والتی که میخواید، حالا اسم داره دیگه، اسم گذاشتید، همه چی اوکیه و کانکت نمیشه. الان مشکلی گفتید چیه؟ مشکل اینه که باید برم رو اون آیکونه بزنم یا سویچ اکانت بزنم. الان پاپ آپ بسته شده، این هم قضیه پاپ آپ بس که گفتم. الان پاپ آپ بسته شده، اینجا من بار اول پیداش نمی‌کردم. حالا اینو اول گذاشتم باشه که ببینید چه اتفاقی میافته دیگه، چون دقیقاً ممکنه اینجا گیر کنید شما. میرم روی متا، بعد اون آیکون کلیک، بعد همین آیکون کلیک کنم، میبینید نوشته not connected. الان اومدم بیرون که یه توضیح بدم، حالا صدام ضبط نشده دیگه، دوباره دارم میکنم. میام اینجا نوشته not connected، خیلی مشخصه. رو اون آیکون کلیک میکنم و میخوام این والت من که 384 آخرش کانکت بشه. الان پایینی کانکته. خب این به محض اینکه اینو بزنیم، دوباره کانکت رو بزنیم، احتمالاً یه دونه ساین بخواد. نه چون من قبلا رفته بودم دیگه ساین نخواست، بار اول ساین رو میخوام. الان وصل شدم به این آدرس هم همون $2 اتریوم است که داخلشه، یعنی پس من الان جای درستی هم. میرم که لینیا، چون تترامون اینجاست دیگه. الان اینجا که سویچ داره یعنی که سویچ کنیم رو شبکه لینیا. الان سویچ کردیم، اتریوم که توش نبود، توش تتر بود. بله شناخته 302 حدوداً. میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم همه رو میکنیم اتریوم، یعنی هدف نهایی بود که اتریوم داشته باشیم توی لینیا دیگه که امتیازش رو کسب کنیم. اسلیپیجش رو بچه خودش اتوماتیک رو 2 یا 3% مال من میخوام بذارم 0.5%، 1%، 0.5%.
این فاصله خرید فروش موقع سواب دیگه. حالا اگه پایین خیلی پایین باشه احتمال داره که معاملتون انجام نشه، ولی خب اگه بالا باشه اینه که 1% اختلاف قیمت میتونه داشته باشه موقعی که معامله انجام میشه. پس حواستون به اون باشه وقتی عدد بالاست، رقمتون بالاست، یعنی شما مثلا $100 میخواین انتقال بدید، اسلیپج 3% باشه، ممکنه که بازار یه اتفاق بیفته شما $3 تون بپره، یعنی 3% دیگه 3% تفاوت داشته باشه، خیلی اوضاع بیریخته میشه. حالا مثلا 0.5% انجام هم میشه. خب من آنلاک رو میزنم و این دسترسی به شبکه همون لایر 2 ساینم رو میزنم و سواب تمام شد رفت. تترهای منو بکن اتریوم توی شبکه لینیا. خب اینجا یه اتفاق میفته بچه، اگه مرحله قبل انجام نمیدادیم، یعنی اگه اون اتریوم رو که بریج زدیم، اگه اون بریج رو نمیزدیم اینجا نمیتونست فی پرداخت کنه. ببین فیش هم چقدر کمه، 5 سنته، خیلی پایینه. من $1.8 ریخته بودم و اون مرحله قبل اگه انجام نمیداد اینجا گیر میکردید. من یه جورایی به ترتیب رکورد کردم که به ترتیب همه کاراشو انجام بدید که به مشکل و این ارورا نخورید. خب حالا ما چون اینو قبلا ریختیم مشکلی وجود نداره دیگه. یه خورده صبر می‌کنیم که لود که شد، کانفرمش فعال میشه و فی رو نشون میده و همه چه چک میکنیم و اتریوم ها تترامو میکنیم تبدیل بشه به اتریوم و تایید. اینقدر سرعت سواب توی این سینک سواب بالاه ها واقعا من کیف میکنم. مثلا پروژه سینک سواب همینه دیگه. خب امتیاز این مرحله رو هم گرفتیم، 7 ثانیه اون نیم طول کشید کلا و الان به هدف نهاییمون رسیدیم. ما یه عالمه که یعنی بیشتر از 1/100 اتریوم توی شبکه لینیا داریم توی این کیف پول و تمام دیگه. خورده ریزی این وسط وجود نداره دیگه، همه شده اتریوم توی لینیا و تمام. این کل مراحلی بود که باید انجام بدیم. الان ما یعنی امتیاز هر 3 مرحله رو توی این پروگرام لینیا گرفتیم. حالا این وسط میزای مختلف هم یاد گرفتیم. یه چیز دیگه هم هستش، شما باید توی کلا این کامیونیتی فعال باشید. گفتم تا موقعی که TVLش از 100 میلیون به 3 میلیارد برسه و فازهای مختلفی داره و برنامه‌های مختلفی داره و یه کارایی رو هم باید منظم انجام بدید. من این برنامه‌ریزی این کارها رو و همینطور حالا ریمایندرهای منظم ست کردن و که چی کار بکنیم، چه عملیاتی انجام بدیم، بازم توی کانال تلگرام میتونید چکش کنید و نوتیفیکیشن روشن کنید که اونجا قشنگ در جریان قرار بگیرید. بچه‌ها پیج اینستاگرام یه راه کریپتو رو هم حتما دنبال کنید و خصوصا استوری های خیلی سریع و میخوام سرعتی یه چیزی رو اعلام کنم و نشون بدم، چه در مورد ترید باشه چه در مورد خرید فروش باشه. حالا بچه‌هایی که سیگنال خرید فروش و اینا رو در جریانش هستن یا تحلیل‌ها رو دنبال میکنن، توی استوری های اینستاگرام پیج راه کریپتو سریع ترین تایمی که شما میتونید دسترسی پیدا کنید به این اطلاعیه‌های مهم. اگه سوالی داشتید حتما زیر همین ویدیو بذارید. من اولین فرصتی که بتونم همه کامنت‌ها رو میخونم و همه رو جواب میدم.